سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزتون رو با انگیزه و با قدرت شروع کرده باشید و بدونید برای پرواز کردن باید اول سقوط کرد. پس اگر جایی در زندگیتون احساس کردید سقوط کردید، بدونید ابتدای راه موفقیت هستید و دارید برای یک پرواز خوب آماده میشید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون هست، نیت کاری، احساسی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. دل و دینم شد و دلبر به ملامت برخاست، گفت با ما منشین که از تو سلامت برخاست. که شنیدی که در این بزم دمی خوش بنشست، که نه در آخر صحبت به ندامت برخاست. شمع اگر زان لب خندان به زبان لافی زد، پیش عشاق تو شبها به غرامت برخاست. در چمن باد بهاری ز کنار گل و سرو، به هواداری آن عارض و قامت برخاست. مست بگذشتی و از خلوتیان ملکوت، به تماشای تو آشوب قیامت برخاست. پیش رفتار تو پا بر نگرفت از خجلت، سرو سرکش که به ناز از قد و قامت برخاست. حافظ این خرقه بیانداز مگر جان ببری، کاتش از خرقه سالوس و کرامت برخاست. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حضرت حافظ در زمان شاه شجاع سروده و شاعر بعد از اینکه با محبوبش صحبت میکنه با ملامتش مواجه میشه، اما باز هم دست از تعریف و تمجید محبوبش و یارش بر نمیداره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما دلی پاک دارید و همواره نیتهای شما خیرخواهانه به نظر میرسه. به همین دلیل هست که دل و دین خودتون رو در راه عشق، در راه هدفتون از دست دادید. اگر ایمانتون رو قوی تر بکنید، اگر به اعتقادات و تصمیمات و هدفی که دارید یقین و اطمینان کامل داشته باشید، به هیچ وجه از سرزنش و ملامت دیگران ناراحت نمیشید و با دیگران سر این موضوع بحث نمی کنید، چون خیلی از افراد در سرزنش شما نیت واقعیشون رو بیان نمی کنن و اگر ایمان شما در راه هدفتون قوی باشه، از رنجش و گرفتاری ها هم رهایی پیدا می کنید. اگر بتونید در حالی که غم دارید به مشکلات بخندید، شاهکار کردید و اون موقع است که میتونید سربلند باشید. تغییری در زندگی و طرز فکرتون ایجاد بکنید، بدیها رو از خودتون دور بکنید و سخاوتمند بودن رو یاد بگیرید و در کارهاتون اعتدال رو رعایت کنید و از افراط و تفریط دوری بکنید. کاری که قصد انجامش رو دارید در حال حاضر و توی این موقعیت به صلاح شما نیست و اگر انجامش بدید ممکنه برای شما پشیمانی به بار بیاره و مجبور بشید غرامت سنگینی بابت اون پرداخت بکنید. بهتر مسیر حرکتتون رو تغییر بدید تا نتیجه مطلوبی عایدتون بشه. زندگی ارزش این همه جوش و خروش و دست و پا زدن رو نداره. در مورد نیتی که دارید حافظ میگه دلبستگی شما به این نیت و به این مورد قدر بیهوده است. حالا نیت در مورد کار، نیت در مورد شریک احساسی تونه، در مورد مهاجرت، هر چیزی که مربوط به نیتتون میشه، چون شما در این مورد مثل دو تا خط موازی هستید که هیچ وقت به هم نمیرسن و
بهتره که توی این موقعیت از نیتتون صرف نظر بکنید. شاید نیتی که دارید در زمان دیگه براتون فراهم بشه و این اتفاقی که در ذهنتون هست براتون رقم بخوره. گاهی وقتها عیب شما اینه که به حرفهای دیگران خیلی گوش میدید، خیلی اهمیت میدید و تصمیماتتون رو با نظرات دیگران همسو میکنید. به قول معروف گوش شما به دهان دیگرانه ولی نمیدونید که هر کسی دوست واقعی شما نیست و خیلی ها اثر حسادت و از این که میترسن شما به موفقیت برسید یه سری نظرات رو میدن تا شما رو از نیت اصلیتون، از هدف اصلیتون و از موفقیت دور بکنن. قصدشون ضربه زدن به شماست که شما به موفقیت نرسید. پس توی این مورد بیشتر دقت بکنید. دستتون نمک نداره، به دوستاتون، اطرافیانتون محبت میکنید ولی قدر محبت‌های شما رو نمیدونن. به محبت کردنتون، به خوبی کردنتون و مهربانی هاتون ادامه بدید، اما حواستون هم جمع باشه که این محبت و مهربانی رو دارید کجا و برای چه کسانی خرج میکنید. ظاهرتون آرومه ولی در درونتون هیاهویی هست و ظاهراً گاهی وقتها به مرحله می رسید که از زندگی خسته شدید و میخواید به دنیا، به اتفاقات دنیا توجهی نکنید. در آینده نزدیک یک موقعیت بزرگی سر راه شما قرار میگیره و تمام مسائل و مشکلات برای شما حل میشه. کسی وارد زندگیتون میشه، یک موقعیت کاری مناسب و خوبی سر راهتون قرار میگیره و تمام این ناراحتی ها، تمام این خستگی ها رو از دل شما بیرون میکنه. حافظ میگه بهتر دنیا رو از جنبه زیبایی هاش ببینید، چون این دنیای مادی مثل عجوزه‌ای هست، مثل یک آدمی هست که شما رو میخواد وسوسه بکنه، هزاران دام سر راه شما پهن میکنه و مهمون همه خونه هاست که هر روز یکی میاد یکی میره و شما باید از اتفاقات زندگیتون درس بگیرید، از شکست هاتون درس بگیرید. همونطور که ابتدای صحبتم گفتم، برای پرواز کردن اول باید سقوط بکنید. پس اگر در دوران تاریکی زندگیتون هستید و فکر میکنید از بالای بلندی سقوط کردید، بدونید دارید آماده میشید برای پرواز و برای رسیدن به قله های موفقیت. از اشتباهاتتون درس بگیرید، از خطاهاتون درس بگیرید و سعی بکنید به عنوان تجربه از اونها استفاده بکنید تا به چیزی که در ذهنتون هست برسید. دوستان عزیزم، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم هم خرید هم فروش به موقع هست و میتونید انجام بدید. اگر هم برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم ازدواج با کمی صبر و حوصله عملی میشه، ولی طلاق در حال حاضر انجام نمیشه. ممکنه بازگشت داشته باشید، گره افتاده در کار قانونی در دادگاه شما یا اقدامی که کردید و همونطور که گفتم ممکنه این گره افتادن و این عقب افتادن دلیلش اینه که بازگشت داشته باشید. در آخر هم حافظ بهتون توصیه میکنه که حرف حق رو هرچند که تلخ باشه و به مزاج شما خوش نیاد قبول بکنید. دلتون رو از تلاطم، از تشویش و از نگرانی خالی بکنید تا کارتون به انجام برسه و موفقیت بشید. افراد موفق میدونن گاهی اوقات برای پیروزی باید بهای سنگینی رو بپردازن، اما افراد ضعیف مشتاق برنده شدن هستند در جایی که نه قادر به برنده شدن هستند، نه حاضرن بهایی براش پرداخت بکنن و نه حتی میتونن موقعیتی که دارن رو حفظ بکنن. پس برای رسیدن به هدفتون، برای رسیدن به چیزی که میخواد، اگر در موقعیتی قرار گرفتید که باید بهای اون رو پرداخت بکنید،
حتما این کار رو انجام بدید و ازش هراس نداشته باشید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم با من همراه بودید. اگر ذره این چنل به شما حال خوب میده، فارغ از اینکه فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط هست یا نه، و از اونجایی که این چنل متعلق به خود شما عزیزان هست، راحت ترین کاری که میتونید بکنید و به من انگیزه و انرژی بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما واقعا برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.